با پیروزی انقلاب مشروطه در ایران، افق تازه‌ای در برابر مردم گشوده شد. افقی که در آن قانون، عدالت و برابری جایگزین فرمان مطلقه و امتیاز طبقاتی میشد. در میان کسانی که بیش از همه از این پیروزی دلگرم بودند، اقلیت‌های دینی جایگاه ویژه‌ای داشتند. یهودیان، زرتشتیان، مسیحیان و دیگر اقلیت‌ها قرنها در سایه محدودیت‌های مذهبی و اجتماعی زیسته بودند و مشروطه را فرصتی برای مساوات در برابر قانون می‌دیدند. اما آیا این آرزو در نخستین مجلس شورای ملی تحقق یافت؟ تا پیش از مشروطه، یهودیان موضوع بحث‌های عمومی قرار نمی‌گرفتند. اما به ناگاه در آثار روشنفکران صدر مشروطه، در تبیین مفهومی چون مساوات، پای آنان به مباحث متفاوتی باز شد. یکی از صریح‌ترین نقدها را میرزا ملکم خان می‌پرسد: این حکایت نجس و پرهیز را یک مشت شیعیان ایران از کجا آوردند؟ اینکه خونبهای غیر مسلم قیمت یک خر مصری است، رأی کدام بی انصاف است؟ اینکه جدید الاسلام وارث شرعی و مقدم بر سایر وراث است، یادگار کدام عادل و فاضل است؟ جدید الاسلام را از سیاست قتل اقربای خویش معاف داشتن، موافق کدام مذهب و آیین مملکت داری است؟ با غیر مسلم هم سفر نشدن، طبخ آنها را نجس دانستن، در روز بارندگی ملاقات با آنها را جایز ندانستن، در حمام یک جا نرفتن و غیره و غیره، چقدر مایه انزجار انسانی است. در سوی دیگر، مخالفان مشروطه تساوی حقوق مسلمان و غیر مسلمان را خط قرمز و ضدیت با اصول مسلم اسلام در نظر می گرفتند. شیخ فضل الله نوری در رساله‌ای که در آن حکم ارتداد مشروطه خواهان را صادر کرده، به آنها نهیب می‌زند که ای ملحد، اگر این قانون دولتی مطابق اسلام است که ممکن نیست در آن مساوات. ای بی شرف، ای بی غیرت، ببین صاحب شر برای اینکه تو منتحل به اسلامی، برای تو شرف مقرر فرمود و امتیاز داد تو را، و تو خودت از خودت سلب امتیاز میکنی و میگویی من باید با مجوس و ارمنی و یهودی برادر و برابر باشم. همین اختلافات شدید بود که بعدتر هنگام تدوین متمم قانون اساسی مشروطه نیز به چالشی اساسی تبدیل شد. مخبرالسلطنه هدایت نوشته است که در سر ماده تساوی حدود غیر مسلمانان با مسلمانان 6 ماه رخت خوابها در صحن مجلس پهن شد و مردم مجاور ماندند. بالاخره چاره در این جستند که در اجرای حدود بنویسند اهالی مملکت ایران در برابر قانون دولتی متساوی الحقوق خواهند بود. قانون دولتی چه معنی دارد معلوم نیست. در چنین فضایی بود که پس از امضای فرمان مشروطه، اولین نظامنامه انتخابات نخستین دوره مجلس شورای ملی نوشته شد. این نظامنامه ساختاری صنفی و طبقاتی داشت. حق رأی و انتخاب شدن تنها به 6 طبقه تعلق می گرفت: شاهزادگان قاجار، علما و طلاب، اعیان و اشراف، تجار، مالکان و اصناف. تصور اینکه یک اهل ذمه که تا پیش از این باید طرد و منزوی می شد، اکنون می تواند رأی و نظر خود را در قوانین عمومی اعمال کند و یکی از 156 نفری باشد که قرار است برای کل مملکت قانون بگذارند، خون بسیاری را به جوش می آورد. شاید برای همین بود که در این نظامنامه نه شرط مسلمان بودن برای منتخبان و انتخاب کنندگان ذکر شده بود
و نه نامی از اقلیت‌های دینی در میان بود. وضعیت مبهمی که در انتخابات و تشکیل مجلس خود را نشان داد. در 25 شهریور 1285 خورشیدی نخستین انتخابات دارالشورای ملی برگزار شد و طبقات مختلف بر اساس نظامنامه انتخاباتی نمایندگان خود را برگزیدند. در آن وضعیت مبهم، جوامع موسوم به ملل متنوعه که در آن روزها در ادبیات رسمی به پیروان ادیان مسیحی، یهودی و زرتشتی گفته میشد نیز در میان خود نماینده‌ای را انتخاب کردند و به مجلس معرفی کردند. حبیب لوی در کتاب تاریخ یهود ایران می نویسد: در مجلس اول عزیزالله سیمانی به نمایندگی از طرف جامعه یهود به آنجا رفت، ولی بعد از چند روز احساس کرد که این آزادی برای او نمی باشد، زیرا به غیر از یک عده محدود که به یهودیان حسن نظر داشتند، اکثریت با نظر تنفر و انزجار به یهودیان می نگرند. لذا به فوریت استعفا داد. مسیحیان احتمالاً با درک دقیق‌تر شرایط نماینده‌ای معرفی نکردند، اما در اقدامی جالب توجه، زرتشتیان جمشید جمشیدیان معروف به ارباب جمشید یک تاجر و خیر خوشنام را به عنوان نماینده معرفی کردند که اتفاقاً از سوی مجلس پذیرفته شد. یهودیان در این وضعیت که می‌دیدند در ساختار قدرت سیاسی نوپا جایی ندارند و عملاً و در سکوت از عرصه سیاست کنار گذاشته شدند، چاره‌ای نیافتند جز این که حق نمایندگی خود را به یک مسلمان تفویض کنند. آنها به آیت الله سید عبدالله بهبهانی، مجتهد طراز اول آن روزگار در ایران و یکی از رهبران مشروطه وکالت دادند تا نماینده یهودیان در اولین مجلس شورای ملی باشد. ابتکاری که موجب میشد هم برای دوره‌های بعد حق انتخاب خود را محفوظ بدارند و هم بتوانند حمایت قدرتمندترین چهره ایران در آن سالها را داشته باشند. به موازات این حرکت، مسیحیان نیز به آیت الله سید محمد طباطبایی از دیگر رهبران مشروطه وکالت دادند. مجموعه این اقدامات در کنار راهیابی نماینده زرتشتیان به مجلس توانست قدمی به جلو برای دستیابی اقلیت‌های مذهبی به حق داشتن نماینده در مجلس باشد. با اصلاح قانون انتخابات این حق به رسمیت شناخته شد و مجلس دوم شورای ملی شاهد حضور نمایندگان یهودی، مسیحی و زرتشتی در کنار دیگر ایرانیان بود. نمادی از آرزوهای بزرگی که پیشگامان مشروطه برای حذف تبعیض و نابرابری و برقراری مساوات و عدالت برای ایران آینده در قلب و ذهن خویش داشتند.